وارد فصل تابع بشیم. توی قسمت اول انواع تابع گویا که در واقع تابع کسری هستن که صورت و مخرجشون بچه‌ها چند جمله‌ای هستش و تابع رادیکالی رو خواهیم دید. خدمتتون عرض کنم که مهمترین مطلب شاید توی توابع گویا بحث دامنه‌شونه که چون صورتش چند جمله‌ایه همه اعداد رو میپذیره، منهای فقط ریشه های در واقع مخرج رو باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ ازش خارج کنیم. الان تو این سوال گفته دامنه این تابع رو تعیین کنیم. خدمتتون عرض کنم که خب دامنه این تابع میشه R منهای ریشه های مخرج. پس باید بریم ریشه های مخرج رو پیدا کنیم. x2 منهای 4x به علاوه 4 رو مساوی با 0 قرار میدم. خب واضح است این x منهای 2 به توان 2 هستش. پس x میشه چی؟ 2. یعنی ریشه مخرجمون 2. پس دامنمون میشه r منهای 2. خدمتتون عرض کنم که تو سوال بعدی میگه به ازای چه مقادیری از آب دامنه این تابع برابر r منهای 2 است. خب دقت بفرمایید، این 2 در واقع ریشه مخرجه. از اونجایی که بچه‌ها مخرجمون یک تابع درجه دومه، یک عبارت درجه دومه، پس مشخصاً ریشه مضاعف داشته، یعنی حتما مخرجمون به فرم x منهای 2 به توان 2 بوده که اگر اینو من به توان برسونم میشه x2 منهای 4x به علاوه 4. حالا اگر با این تابع مقایسه کنم x2 خب x2 منهای a شده منهای 4، پس آمون حتما 4 و b منهای 5 بچه‌ها شده 4، پس b مون برابر 9 هستش و مقادیر آب رو به دست آوریم. حالا تنها نکته‌ای که اینجا باید دقت کنید اینه، اگر مثلا دارم میگم همین سوال اینجا ما یک ضریب 2 داشتیم، شما قاعدتا میگفتید خب مخرجمون 2 تا x منهای 2 به توان 2، یعنی اینجا میشد 2، اینجا میشد منهای 8 و اینجا میشد 8. بعد باید میرفتید با این تابع در واقع مقادیر آب رو به دست می آورید. سوال بعدی رو ببینیم، میگه دامنه این تابع رو تعیین کنید. خب بچه ها ببینید R منهای ریشه های مخرج، اما خب حالا اینجا یکم برای ریشه مخرج ما باید در واقع کار انجام بدیم تا بتونیم به دست بیاریم. من اگر مخرج رو بچه ها مساوی با 0 بذارم، بخوام این معادله رو حل کنم، هر وقت بچه ها نگاه کنید معادلتون قسمتش قدر مطلق داشت و قسمتش قدر مطلق نداشت، متغیرامون، ما مجبوریم اون قدر مطلقه رو باز کنیم. خب اما برای اینکه در واقع هی نیایم ناحیه بندی کنیم و بعد بریم ببینیم جوابایی که به دست میاریم با اون در واقع ناحیه اولیه که برای قدر مطلق در نظر گرفتیم اشتراک داره یا نداره، اگر توابع معروفی باشن بتونیم رسمش کنیم، رسم میکنیم. این حداقلش اینه که ما رو توی محدوده بندی جلو میندازه. ببینید بچه‌ها، من اینو اگر بنویسم قدر 2x منهای 1 مساوی با x منهای 2، من و شما هم این تابع رو میشناسیم که قدر 2x منهای 1 چیه، هم x منهای 2. میایم اینا رو توی یه دستگاه مختصات رسم میکنیم. بچه‌ها قدر 2x منهای 1 در واقع توی 1/2 خدمتتون عرض کنم به این ترتیب خواهد بود و خط x منهای 2 واضح است، اگر به xش بدید 0 خب یش میشه بچه‌ها منهای 2 و به xش بدیم 2 خدمتتون عرض کنم که یش میشه چی بچه‌ها؟ میشه 0. پس خطمون به این ترتیبه. به نظر میرسه این دوتا هیچ وقت همدیگر رو قطع نمی کنن و خدمتتون عرض کنم که یعنی مخرج ما ریشه نداره. پس دامنه تابع F برابر چیه بچه‌ها؟ R هستش. اما اگر بخوایم از راه در واقع بدون رسم بریم، به این ترتیبه. ما میگیم که خب ریشه قدر مطلق 1/2، پس برای x های بزرگتر مساوی 1/2 داخل قدر مطلق بچه‌ها مثبت خودش میاد بیرون، یعنی میشه 2x منهای 1 منهای x به علاوه 2 هم که داریم مساوی با 0. در نتیجه بچه‌ها این میشه x، اونم که میشه چند بچه‌ها؟
به علاوه 1 مساوی با 0. از اینجا x به دست میاد -1. همونطور که میبینید این -1 با اون بازه اولیه‌ای که براش در نظر گرفتیم هیچ اشتراکی نداره، یعنی توی اون بازه قرار نداره، پس این نمیتونه جوابمون باشه. برای x های کوچیک‌تر از 1/2 خدمتتون عرض کنم که داخل قدر مطلق منفی میشه، پس چیزی که میاد بیرون منهای 2x به علاوه 1 منهای x به علاوه 2 مساوی با 0 اگر بذارم در واقع به معادله بچه‌ها 3x مساوی با 3 میرسم که x من میشه چند؟ 1. همونطور که میبینید 1 با اون محدوده اولیه‌مون اشتراک نداره، یعنی در اون محدوده قرار نداره، پس اینم غیر قابل قبوله، یعنی مخرج ما بچه‌ها ریشه نداره. همونطوری که توی نمودارم دیدیم دوتا نمودارم دیگر رو قطع نمی‌کنن، پس دامنمون آره. بعدی بچه‌ها تابع رادیکالیه که توی کتاب در مورد رادیکال با فرجه 2 صحبت کرده و ساده ترین در واقع تابع رادیکالی رو به ما معرفی کرده، نمودارش رو رسم کرده، گفته با نقطه یابی یه همچین نموداری داریم. خب ما میدونیم توی توابع رادیکالی با فرجه 2 زیر رادیکال باید بزرگتر مساوی با 0 باشه، یعنی دامنه این تابع الان x بزرگتر مساوی با 0. همونطور که رو شکلم می‌بینید این اتفاق افتاده. پس برای به دست آوردن دامنه این ما باید زیر رادیکال یعنی 2x2 منهای x منهای 1 رو بزرگتر مساوی با 0 بذاریم. بچه‌ها ببینید این عبارت درجه دومی که بزرگتر مساوی با 0 یک سهمی رو به بالاست. ما باید بریم ریشه هاشو پیدا کنیم. بچه‌ها ببینید جمع ضرایبمون 0، پس یه ریشمون 1 و یه ریشمون سیاهمه یعنی منهای 1/2، پس اینجا منهای 1/2 اینجا 1. حالا اگر من ازتون بپرسم کجاها بزرگتر مساوی با 0، قاعدتا بعد از ریشه بزرگتر و قبل از ریشه کوچیکتره، یعنی دامنمون میشه در واقع منفی بی‌نهایت تا منهای 1/2 اجتماعش با از 1 تا مثبت بی‌نهایت. توی سوال بعدی قسمت بعدی از ما دامنه یک تابع گویا رو خواسته. خب دامنمون میشه r منهای ریشه های مخرج، پس من باید برم ریشه های مخرج رو تعیین کنم. واضح است یک عبارت قابل تبدیل به معادله درجه دوم داریم. اگر من x2 رو برابر t فرض کنم میشه t2 منهای 10t به علاوه 9 مساوی با 0 مجموع ضرایب 0، پس یه بار تیمون 1، یه بارم بچه‌ها تیمون سیاهمه که برابرش هم میشه 9 میشه، پس x2 برابر 1 هستش که x میشه مثبت منفی 1 و x2 برابر 9 هستش که x مون میشه مثبت منفی 3. پس دامنه تابع ژ میشه r منهای ریشه های مخرج که مثبت منفی 1 و مثبت منفی 3 هستن.